گل‌های که وطن در حفظ نامونند بود، تنگ حال خلق از دستی بلای جنگ بود. در همین ایام در یک روزی پرفیضی بهار، گشنگی با دستی شخشولش را بود از من مدار. با دلی خالی سردی پر آرزو بشتافتم، سفره بود گل طبقا را سراسر کافتم. تازه بودی سفره ها چون سفره پیغمبران، صاف بودی کاسه و گل طبق شد آسمان. چه جان کنانی حقی جز گهانی من، لیک از مادر گرفتم من جوابی به سخن. من به اینا کرده باور بازگشتم به قرار، همچون مرغ پای سوختم میدویدم هر کنار. دست بردم این زمان بر صندوق چوبی نمان، بر مشامم ناگهان از دور آمد بوی نان. من از این گو نشه نو قوه نو یافتم، چاپا گردان کرده صندوق رو به سوزن کفتم. ریزه نانه نبود آنجا ولیکن بوی نان داد بر جانم حلاوت داد بر جسمم روا. کلان گشتم کنون عالم رسد بر داد من کلان گشتم کنون عالم رسد بر داد من، لیکن بوی معطر کی رود از یاد من.